دوره نوجوانی یک دوره پر از چالش و نگرانیه، هم برای خود نوجوانا هم برای والدینشون. خیلی از والدین به من میگن که من اصلا انگار دیگه بچه‌مو نمیشناسم، انگار که بچه من یک شبه عوض شده. رفتارها حساس‌تر، ارتباط برقرار کردن با نوجوان سخت‌تر و دغدغه‌های والدین بیشتر و بیشتر شد. اما اینکه واقعا دغدغه‌های کلی همه والدین چیه و در مقابل این دغدغه‌ها چه راه‌حل‌هایی وجود داره، موضوعی هستش که می‌خوایم تو این ویدیو با هم دیگه کامل بررسی کنیم. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوانه. اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین ازتون دعوت میکنم دکمه ساب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشید. اولین نگرانی والدین راجع به تغییر رفتار و پرخاشگری‌های ناگهانی نوجوانه. یعنی بچه‌ای که آروم هستش یه دفعه عصبانی میشه، از کوره در میره، شروع میکنه به داد و فریاد کردن، یا حتی برعکس یه دفعه آروم میشه، گوشه‌گیر میشه و اصلا از اتاق خودش هم در نمیاد و پدر و مادر این وسط میمونن که واقعا چه اتفاقی افتاده. اما مهمترین دلیل این تغییرات خلق و خو فقط برمیگرده به تغییرات هورمونی و نیاز به استقلال بچه‌ها. یعنی چیزی نیستش که دست خودشون باشه. پس حالا راه حل چیه؟ اولین نکته که باید در نظر بگیرید به عنوان پدر مادر اینه که در زمان عصبانیت باش برخورد تندی نکنید، چون اصلا دست خودش نیست، تغییرات هورمونی هستش که به صورت ناگهانی در بدنش رخ میده. دومی که اگه قرار باش گفتگو بکنی، صحبت کردن رو همیشه موکول کنید به یه زمانی در موقع آرامش و رفع عصبانیتش. صحبت کردن در موقع عصبانیت اصلا جوابگو نیستش. سومی که سعی کنید گوش شنوا باشید دیگه. یعنی اگر یه زمانی هم براش اتفاق میفته، مشکلی داره، شروع میکنه به پرخاشگری، سعی کنید بفهمید که الان مشکل چیه، چه چیزی هستش که باعث اون نگرانی و اضطراب شده که اینقدر شدید بشه تا دچار پرخاشگری بشه. چهارم این هستش که باید بهش حق انتخاب‌های کوچیک بدید. یعنی باید بذارید که بتونه اون احساس استقلال خودش رو ابراز کنه. و پنجم که خیلی مهم هستش این هستش که باید یک سری مرزها توی خونه مشخص باشه. یعنی که رعایت احترام و حفظ حرمت‌ها بین والدین و نوجوان باید خط قرمز خونه شما باشه. نگرانی دوم والدین برمیگرده به مسئله درسی بچه‌ها. یعنی والدین نگرانن، میگن بچه من دچار افت تحصیلی شده، اصلا دیگه علاقه به درس و مشقش نشون نمیده. قبلا بیشتر میشه از پای درس، خودش اصلا راغب بود که کلاس‌های مختلف بره، ولی الان اصلا هیچ علاقه انگار به درس و مشقش نداره. من نگرانم که دچار افت تحصیلی نشه. بله، توی این سن و سال بچه‌ها بیشتر ذهنشون خود به خود درگیر احساسات و هویت شناسی و درگیر این که در جمع‌های همسن و سالای خودشون قبول بشن و پذیرفته بشن هستش، تا اینکه بیشتر تمرکز کنن روی درس و مشقشون. پس اگر شما می‌خواید که در عین حالی که فرزند شما داره هویت خودش رو میشناسه و بعد احساسات رو سپری میکنه، افت تحصیلی هم پیدا نکنه، باید بهش کمک کنید تا هدف‌های کوچیک کوچیک انتخاب کنه. مثلا اینکه اگر در یک درسی مشکل داره و می‌بینید که به چالش برخورده، برای اون از سیستم نردبان موفقیت استفاده کنید. هدف‌ها رو کوچیک کوچیک تعیین کنید. مثلا 3 روز وقت داری که این مبحث علوم رو یاد بگیری، باز از 3 روز دیگه مبحث بعدی مثلا ریاضی رو یاد بگیری. اینجوری وقتی که موفقیت‌های خودش رو به صورت هدف‌های کوچیک ببینه، از رسیدن به اون هدف ناگهانی هم سرخورده نمیشه. دومی که سعی نکنید فرزندتون رو با همکلاسیش مقایسه کنید. بچه‌ها استعدادها و توانایی‌های متفاوتی دارن. من این رو تو اکثر ویدیوها هم میگم، ولی متاسفانه خیلی از پدر مادر اصلا بهش توجه نمیکنن. فکر میکنن چون بچه‌شون با همکلاسی سر یک کلاس و سر یک معلم میشینن، با دوتاشون با همدیگه نمره یکسانی بگیرن. بچه‌ها تو درس‌های مختلف توانایی‌های مختلفی دارن برای نشون دادن استعدادهاشون. ممکنه فرزند شما توی علوم موفق باشه، بچه یکی دیگه توی ریاضی موفق باشه. پس هرگز بچه‌تون رو با همکلاسیش مقایسه نکنید. سعی کنید پیشرفت تحصیلی خودش رو نسبت به خودش، نسبت به هفته قبل خودش یا نسبت به ماه قبل خودش انجام بدید تا اون بچه باز بیشتر دچار سرخوردگی و عدم اعتماد به نفسش نشه. نکته بعدی اینه که سعی کنید روی کیفیت مطالعهش تمرکز کنید، نه روی کمیتش. یک نفر ممکنه 1 ساعت بشینه پای ریاضی بفهمه، یک نفر ممکنه 3 ساعت بشینه. پس اصلا اون کمیت مهم نیستش. مهم اینه که بچه شما شاید در عرض نیم ساعت یا 1 ساعت به همون نتیجه برسه که همکلاسی اون در عرض 3 ساعت رسید.
و مهمتر از همه این که علاقه نوجوانتون رو کشف کنید. یعنی ببینید تو چه زمینه علاقه داره، تو چه چیزی استعداد داره، تو همین زمینه که علاقه و استعداد داره کمکش کنید که پیشرفت تحصیلی بکنه. به خصوص تو پایه نهم به دهم که زمان انتخاب رشته بچه‌ها میرسه، فشار وارد نکنید که آرزوهای شما، اون رشته‌ای که شما علاقه دارین رو برن و پیگیری کنن. باید ببینید بچه شما، نوجوان شما به عنوان یک فرد متفاوت، یک فرد مستقل تو این دنیا، استعدادش تو چه زمینه‌ای، علاقه‌اش تو چه زمینه‌ای هستش. از مشاور کمک بگیرید تا بهترین راه و بهترین انتخاب تحصیلی رو برای فرزندتون پیش پای شما قرار بده. دغدغه بعدی والدین تو انتخاب دوست مناسب برای فرزندشون. یعنی اکثر پدر مادران نگران هستن که نکنه بچه من یه دوست ناباب، یه دوست بد سر راهش قرار بگیره، نتونه خوب و بد رو از هم تشخیص بده. من راجع به این قضیه تو ویدیوی قبلی تو معیارهای انتخاب دوست خوب و بد تو دوره نوجوانی به صورت خیلی کامل توضیح دادم که بهتون پیشنهاد میکنم وقت بذارید و اون ویدیو رو ببینید، خیلی بهتون کمک کننده است. اما اگر اینجا بخوام به صورت خلاصه بگم، چند تا گام وجود داره. اول اینکه هیچ وقت سعی نکنید که مستقیم ارتباط فرزندتون رو با دوستی که مثلا با اون ارتباط داره، حتی اگر دوست بدی هستش، قطع کنید، چون مداخله مستقیم شما فقط پنهانکاری رو براش به دنباله. دوم، سعی کنید از گفتگوهای تعاملی استفاده کنید. یعنی به جای نصیحت مستقیم و همش گفتنی که از این دوستت فاصله بگیر، بشین ازش سوال کنید این دوسته باعث خوشحالی تو میشه، این دوسته باعث ناراحتی تو، آیا این دوسته میتونه به ارزش‌های خانوادگی تو کمک کنه، این دوستت باعث پیشرفت تو میشه، زمانی که با این دوستت ارتباط داری چه احساسی داری، آیا میتونه به تو کمک کننده باشه. اینطوری باعث میشه که نوجوان خودش فرق بین خوب و بد رو تشخیص بده، حتی اگر در لحظه با شما مخالفت کنه، ولی بعداً کم کم میشینه و فکر میکنه که آیا واقعا پدر مادر من راست میگن دیگه، این دوست من که داره این ضرر رو به من میرسونه، پس این قطعاً میتونه دوست خوبی نباشه. نکته بعدی این هستش که مهارت نگفتن رو در فرزندتون تقویت کنید. خیلی وقتا بچه‌ها شاید تشخیص بدن دوست خوب و بد کیه و معتقد باشن که آره حرف شما درسته، ولی توانایی نگفتن به یک نفر همسن و سال خودشون رو ندارن، چون از طرد شدن تو جمع همسن و سال خودشون میترسن. پس بنابراین باید نگفتن رو مهارت نگفتنش کار کنید. چجوری میتونید رو مهارت نگفتن کار کنید؟ خودتون بهش حق انتخابای نگفتن تو خونه بدید. مثلا میخواید برید یه جایی، من دوست ندارم که الان بیام. خب یه وقتایی واقعا دوست نداره، بهش حق بدید، بگید آره خب تو میگی نه اشکال نداره، من نمیخوام فلان لباسو بپوشم، من نمیخوام مثلا فلان غذا رو بخورم. پس چیزی که به ضرر شما یا فرزندتون نباشه، نگفتنش ایرادی نداره. این بهش کمک میکنه تا یاد بگیره یه زمانهای اجازه داره که بگه نه. اگر شما مدام به عنوان پدر و مادر کنترلگر باشید و حق هیچ انتخاب و نگفتنی بهش ندید، خب بچه‌ای که توی همچین شرایطی بزرگ بشه احساس میکنه اگر توی جمعم بگه نه، یا اصلا نمیتونه بگه نه، یا اگر که نه بگه طرد میشه دیگه. پس مهارت نگفتن رو هم باید توش تقویت کنید، چون یه نگفتن ساده در مقابل یک دوست خیلی از خطرات احتمالی ممکنه پیش بیاد برای اون جلوگیری میکنه. یه نکته هم که خیلی مهمه اینه که سعی کنید که فضای خونه رو براش امن کنید. یعنی بذارید که با دوستانش تو خونه معاشرت داشته باشه، یا با اون دوستانی که شما واقعا اونها رو ارزشمند میدونید و اونها رو به عنوان دوست خوب قبول دارید، با والدینشون ارتباط برقرار کنید. سعی کنید که بچه‌ها با حضور والدین تو جمع خانوادگی با هم ارتباط برقرار کنن. اینجوری علاوه بر این که اونها توی خونه هستن، یا حتی قرارهای خانوادگی بذارید که مثلا مامان باباها با هم باشن بیرون، بچه‌ها با هم دیگه وقتشون رو سپری کنن. علاوه بر این که نظارت میکنید بر اون رابطه دوستی، خودتون هم از دغدغه و نگرانیتون کم میشه که واقعا بچه من الان با کدوم دوستش رفته، یا با اون دوسته که رفته الان داره چه کاری انجام میده. پس سعی کنید که یک فضای امن ایجاد کنید توی خونه در ارتباطات و معاشرت‌های خانوادگی، تا هم خیال خودتون جمع باشه، هم فرزندتون هم بتونه از اون حق انتخاب دوست و روابط دوستانه با همسن و سالای خودش بهره مند بشه. چهارمین نگرانی والدین برمیگرده به دغدغه اونها در استفاده بچه‌ها از اینترنت و فضای مجازی. یعنی پدر مادر نگران هستن که نکنه فضای مجازی به بچه من آسیب بزنه، نکنه وقت زیادی رو بگذرونه از درس و مشقش بمونه، یا براش خطرات دیگه به دنبال داشته باشه. چند تا گام خیلی اساسی تو این زمینه وجود داره که باید واقعا اونها رو رعایت بکنید. اولین نکته این که باید زمان استفاده از گوشی، مکان استفاده از گوشی و نوع استفاده از گوشی داره میشه مشخص باشه. این یعنی چی؟ یعنی فرزند شما اجازه داره در روز بین 1 ساعت تا 2 ساعت مثلا هر قوانینی که خودتون تشخیص دادید از گوشی استفاده کنه. دوم، علاوه بر زمان، مکان استفاده هم خیلی مهم. مکان یعنی چی؟
یعنی نوجوانی که گوشی رو برداره بره تو اتاق در رو ببنده داره یک چیز خطرناک میبینه. از هر لحاظی ممکنه اون چیزی که داره میبینه و استفاده‌ای که از گوشی میکنه براش مخرب باشه. اگر بچه شما در یک فضای امن تو اینترنت داره میچرخه یا داره کاری رو انجام میده که خیلی معمولیه، پس میتونه زمانی که پدر مادرش هم توی سالن نشستن، مامان تو آشپزخونه است، بابا نشسته پای تلویزیون، اونم بشینه پای مبل و برای خودش به گوشیش اون محتوایی رو که دوست داره ببینه. اگر فرزندی رفت و توی اتاق فقط در محیط دربسته خواست اینترنت رو تماشا کنه، بدونید که واقعا خطری داره، اون رو حتما تهدید میکنه. و سوم هم همونجور که گفتم، نوع استفاده از گوشی، یعنی که واقعا از چه محتوایی داره استفاده میکنه، این متناسب با سنش هست یا متناسب با سنش نیستش. نکته دوم این هستش که به جای اینکه فقط داد و فریاد کنید و مدام اون رو استفاده از اینترنت منع کنید، بشین و باهاش گفتگوی دوستانه بکنید. اون رو از خطرات احتمالی اینترنت و فضای مجازی آگاه بکنید. اگر مثلا با چه مسائلی برخورد کرد ممکنه برای این خطرزا باشه. آیا دیدن چه چیزهایی در اینترنت واقعا واقعیه، چه چیزهای فیکه، چه چیزهایی با هوش مصنوعی ساخته شده، چه افرادی هستن که فقط یک برش کوتاه از زندگیشون رو دارن جلوی اینترنت به نمایش میذارن. زندگی واقعی اون چیزی که ما فقط توی اینترنت و سوشال مدیا میبینیم نیست. اونها فقط یک برش کوتاه از زندگی یک افرادی که در یک زمانهای خاصی گرفته شده. پس شما به عنوان پدر مادر وظیفه دارید که خطرات احتمالی که میتونه توی اینترنت براش به وجود بیاد رو براش مشخص و شفاف سازی بکنید. و تازه مهمتر از همه‌ش هم این هستش که خودتون باید الگوی رفتاری خوبی برای فرزندتون باشید. پدر مادری که مدام از 24 ساعت هر موقع تو خونه هستن، سرشون تو گوشیه، واقعا چه الگوی رفتاری مناسبی میتونن باشن؟ وقتی که نوجوان شما ببینه مامان و بابا همیشه صبح که از خواب بیدار میشن، ظهر قبل از خواب، موقع نهار همیشه گوشی به دستن، خب اونم همون راهی رو میره که شما دارین میرین. پس اولین گام که به نظر من خیلی از بقیه مهمتره، اینی که شما به عنوان پدر و مادر باید الگوی رفتاری مناسبی واقعا برای فرزندتون باشین. دغدغه بعدی والدین نگرانی از مخفی کاری های نوجوانه. یعنی پدر و مادر به من میگن که بچه من دیگه اصلا هیچی با من صحبت نمیکنه، من نمیدونم کجا میره، نمیدونم کجا میاد، من اصلا نمیدونم با چه کسی ارتباط داره، نه راجع به درس و مشقش حرف میزنه، نه راجع به دوستاش با من حرف میزنه. من خیلی نگرانم که بچه‌م اصلا با من هیچ ارتباطی نمیگیره. حالا راه حلش چی هستش؟ اول اینکه باید سعی کنید به عنوان پدر و مادر شنونده خوبی باشید. یعنی که بچه شما چه از خوبی تعریف میکنه، چه از بدی تعریف میکنه، چه از هر چیزی که زمانی با شما صحبت میکنه، به جای قضاوت کردنش فقط شنونده باشید. زود نظرات خودتون رو ارائه نکنید. خیلی وقت ما پدر و مادرها اصلا وقتی که به حرفای بچه‌مون مثلا داریم گوش میدیم، واقعا گوش نمیدیم که بشنویم، فقط گوش میدیم که جواب بدیم، گوش میدیم که نظر خودمون رو بهشون ارائه کنیم. همینجوری نیست واقعا. پس اول از همه شنونده خوبی باشید. دوم این که برخورد تند و واکنش‌های خیلی شدید نسبت به چیزهایی که میشنوید، حتی اتفاقات بدی که احتمال داره برای فرزندتون بیفته، از خودتون نشون ندید. اگر اتفاقی برای فرزندتون افتاده یا یه مسئله پیش اومده که اومده و شما رو به عنوان والدین امین خودش قرار داده، اگر شما در همون دفعه اول یک برخورد خیلی سرسخت و پرخاشگرانه بکنید، دیگه مطمئن باشید که سری دوم هرگز نمیاد و به شما اون اتفاقی رو که افتاده بگه. یک نفر دیگه میشه امین اون به جای پدر و مادری که عاشقانه دوستش دارن. پس سعی کنید روی واکنش‌های یک دفعه‌ای خودتون، واکنش‌های پرخاشگرانه خودتون کار کنید. سعی کنید احساسات و هیجانات خودتون رو کنترل کنید. بذارید که محیط خونه انقدر براش امن باشه تا شما رو امین خودش بدونه و بیاد مشکلاتش رو با شما در ارتباط بذاره. سوم این که اگر حرف نمیزنه اونو مجبور نکنید به حرف زدن. فکر نکنید اینکه بشینید و از زیر زبونش بخواید حرف بکشید میاد به شما حرف میزنه. نه، به جای اون شما باید وقت بیشتری با نوجوانتون بذارید. وقت‌های 2 نفره یا وقت‌های 3 نفره بین پدر مادر و بچه. باهاش بیشتر تایم بگذرونید، باهاش بیشتر مثلا کتاب بخونید، برید ورزش، باهاش برید بیرون، در محیط‌های جمعی قرار بگیرید تا بچه کم کم اعتمادش به شما جلب بشه، تا خودش ناخودآگاه بیاد به شما بگه. فکر نکنید که نوجوانا انقدر مثلا بچه‌ن که دیگه متوجه نیستن، میخواین از زیر زبونشون حرف بکشن، اونا میان میشنن و به شما واقعیت رو میگن. دوست بودن، ارتباط دو طرفه با بچه‌ها برقرار کردن است که باعث میشه اونها شما رو امین خودشون بدونن و بیان و راز دلشون رو برای شما مطرح کنن. و در نهایت این که فکر میکنم یکی از بزرگترین چالش‌های پدر و مادرها تو دوره نوجوانی فرزنداشون انتخاب رشته و انتخاب شغل. یعنی همیشه نگران این هستن که حالا مثلا فرزند من وارد دوره نوجوانی شده، دیگه تو کلاس 9 چه رشته‌ای رو بهتره که انتخاب کنه برای ورود به کلاس 10؟ کدوم رشته رو انتخاب کنه هستش که اون رو به شغل بهتری یا به آینده بهتری تو زندگیش میرسونه. نکته مهمی که باید بهتون بگم اینه که
اگه بخوام به صورت کلی صحبت کنم که من توی ویدیوی انتخاب رشته نهم به دهم کامل راجبش صحبت کردم که لینکش هم اینجا میذارم و به نظرم اگر که الان تو چالشه و درگیر و دار انتخاب رشته هستین حتما اون ویدیوی انتخاب رشته نهم به دهم رو ببینید. ولی اینجا اگر بخوام خلاصه بگم و این رو به عنوان که دغدغه‌های والدین در نظر بگیرم، باید بهتون بگم که سعی کنید زندگی نزدیک خودتون رو به فرزندتون تحمیل نکنید. بچه شما یه آدمی متفاوت با شما، همونجور که گفتم، با علایق و استعدادهای متفاوت. نه علاقه تنها بدون استعداد اون رو به سرانجام میرسونه، نه استعداد تنها بدون علاقه اون رو به سرانجام میرسونه. رشته‌ای که در اون هم توانایی داشته باشه و هم علاقه داشته باشه باعث میشه که اون توانایی بشه استار زدن و علاقه بشه ادامه دادن، اون رو به یک سرانجام خوب میرسونه. و برای انتخاب رشته هم عجله نکنید. باید ببینید که واقعا با مشاور صحبت کنید و ببینید که شغل‌های آینده چی ان، اونا رو مد نظر قرار بدید. یک تحقیق همه جانبه‌ای بکنید برای اینکه فقط مدام به خودتون فرزندتون استرس درس خوندن بدید که درستو بخون که تو اینجا میخوای خوب انتخاب رشته بکنی. سعی کنید منطقی و به دور از سنت‌های والدین خودمون انتخاب رشته کنیم. دور زمانی الان با گذشته خیلی فرق کرده. مشاغل آینده دیگه خیلی هاشون با مشاغلی که در گذشته بوده متفاوت هستن. خیلی شغل‌ها تو جامعه آینده از بین میرن، هوش مصنوعی جای خیلی چیزها رو میگیره. پس بنابراین سعی کنید که برای انتخاب رشته علاقه و استعداد بچه‌تون هر دوتاشو در نظر بگیرید، نه اینکه اون چیزی رو که خودتون دوست داشتین و بهش نرسیدین رو حالا بخواید به بچه‌تون تحمیل کنید. و در نهایت چیزی که باید بهتون بگم به صورت جمع‌بندی همه این مسائل این هستش که نوجوان‌های ما نیاز به کنترل شدن ندارن، نیاز دارن به حمایت شدن و هدایت شدن. امیدوارم که تونسته باشم اون چیزهایی رو که لازمه در مورد دوره نوجوانی و دغدغه‌های بین شما و فرزندتون به خوبی اینجا بررسی کرده باشم و تونسته باشین یک استفاده مفیدی از این ویدیو برده باشین.